امشب تولد منه، شبی که هیچ وقت برام تولدی گرفته نشد، شبی که از به دنیا اومدن من لبی نخندید و به مادرم تبریک گفته نشد و طولانی ترین شب سال عمرش شد. از همون بعد به تولد طرد شدم، انگار برای اونها مردم. خودم رو تو آینه نگاه میکنم و گذشته رو مرور میکنم و از خودم میپرسم مگه من چم بود؟ هم زیبا بودم، هم بانمک. تنم سالم بود و باهوش بودم. چه خانواده های زیادی هستن که آرزوی داشتن فرزندی رو دارن اما نصیبشون نمیشه. و یکی هم مثل شما بابا و مامان منو هدر دادیم و منو تو داشتن حس انسان بودن، با ارزش بودن، لایق عشق و شادی و زندگیم چال کردیم. بگمونم تو زندگی قبلیم شما دشمنان من بودین و حساب تصفیه نشده‌ای با من داشتین. نمیدونم. اگه از همون اول وقتی همه و مخصوصا بابا منتظر پسر بعدیش بود و من به دنیا اومدم و خشم وجودشو گرفت و مادرمو دعوا کرد و اون رنگش به خاطر این ننگ دختر دار شدن زرد شد، کاش مثل قدیم زنده به گورم میکردی، نه اینکه هر روز حس مردن به هم بدی. عمرم و وقت شما کردم تا بهترین باشم اما قلب سنگ شما نرم نشد و بعد از سالها بالاخره دست از تلاش کشیدم. خودم رو دیدم چقدر به خودم ظلم کردم، چطور جسمم رو با رنج مریض کردم و آخرش موندم با تنهایی. بعضیا میگن هر کسی مسئول سرنوشت خودشه. آره، اما بعد از رسیدن به آگاهی اون وقتی که آدم میتونه تصمیم بگیره ادامه بده یا تسلیم بشه. چون خیلی وقتها فرصتها از دست رفتن، عمرها رفتن و ادامه دادن تصمیم ساده‌ای نیست. باید همزمان زخمهای گذشته رو به دوش بکشی و کم کم ترمیمشون بکنی. زخمهایی که نزدیکترین آدمهای زندگیت بهت زدن. پس نگین هر کس مسئول سرنوشت خودشه. خیلی آگاه نمیشن، فرصت ترمیم پیدا نمیکنن و مسبب اون سرنوشت کسانی هستن که زخمهای عمیق زدن، زخمهایی که دیگه اجازه بلند شدن نمیده. اما من تصمیم گرفتم ادامه بدم. من همون جوجه اردک زشت طرد شدم که کسی دوستش نداشت، حامی نداشت. اونقدر زخم خورد و ایستاد تا بالاخره ذهنش قبول کرد شما فقط منو به دنیا آوردین، همین. و من باید خودم تبدیل بشم به قویی که همیشه آرزوشو داشتم. خانواده بی‌مهر من، ازتون یه خواهش دارم. همونطور که از بعد به تولد، با اینکه زنده بودم و حق زندگی داشتم اما مرده بودم، لطفاً بعد مرگم هم سراغم نیاین. نه تشییع جنازه، نه گریه، نه حضور. یک غریبه پیدا میشه که جسم خستم رو به خاک بسپاره. و امروز برای اولین بار در سن 40 سالگی برای خودم یک جشن تولد کوچیک گرفتم. شرمنده خودمم که سالها ندیدمش، اما از این به بعد هوای همدیگر رو خواهیم داشت. عزیزم، تولدمون مبارک.